موضوعی که وجود داره اینه که تو سه‌بعدی یه سری چیزا اضافه تر وجود دارن. مثلا شما وقتی که روی این سطح کلیک میکنید یه سری، خب من خاطرتون هست این سطحمو که اگر غیر فعالش بکنم، روی این کلیک بکنم کلا یه دونه عدد دارم که تغییر بدم. وقتی این سطح رو فعال میکنید روش کلیک میکنید 3 تا فلش دیگه هم میاد. یه دونه اینه، یه دونه اینه، یه دونه اینه. اینا چی میگن؟ این چیکار میکنه؟ الان کاری نمیکنه به خاطر اینکه من یه اندازه دادم نمیتونه قطر این دایره رو تغییر بده. اگر که برگردم تو اسکچش این 60 رو پاک بکنم، بعد که روی این کلیک بکنم این پررنگ میشه و میشه همینجا قطر این رو تغییر داد. حتی خطکش هم داره که شما میتونید به نسبت چیزی که بود تغییرش بدید. یعنی الان بذارید من این کنترل زد بزنم اینوری نگاه کنیم بهش. ببینید الان عددش 0 دیفالتش که میشه همون چیزی که بود. شما میتونید این عدد رو به بالا بیشتر یا به پایین کمترش بکنید. این از یه داستان. اون یکی فلش‌ها چی ان؟ توی اسکچش اگر برم میبینید یه قید کوینسیدنت داره با مبدأ مختصات. اگر که قید نداشته باشه، اندازه نداشته باشه، شما میتونید جابجاش کنید. الان چون قید داره یا کیپو میزنید، میگه آقا یه قیدی اندازه چیزی هست نمیتونم جابجاش کنم، چیکار کنم؟ میخوای اون قیده رو پاک کنی یا اینکه نه دست میخوای بهش نزنی نگهش داری؟ کیپو بزنید که هیچ کاری نمیکنه. اما اگر دیلیت رو بزنید میتونید جابجاش کنید اون رو. و اگر قید یا اندازه‌ای داشته که مقیدش میکرده تو اون لوکیشن، دیگه الان اون قید و اندازه وجود نداره. الان اینور رو نگاه بکنید. دوباره به خاطر اندازه سوراخ من نمیتونم از این فلش استفاده بکنم که اگر بخوام سوراخ رو تغییر بدم از خود این عدد استفاده میکنم. اگر که بخوام لوکیشنش رو تغییر بدم، حالا اینجا من عدد دارم میتونم اعداد رو کم و زیاد بکنم، قید ندارم. اونجا قید بود. حتی وقتی عدد دارید هم اگر این فلش رو کلیک بکنید دیلیت رو بزنید عدداش پاک میشه. حالا اینا میتونن جابجا بشن. حواستون باشه خب ما طبیعتا عدد رو نیاز داشتیم که عدد دادیم دیگه. لزوما کلیک روی سطح جسم نتیجه دلخواهی به ما نمیده. روی اج ها هم کلیک بکنید یه سری آپشن دارید. مثلا روی این اج که کلیک بکنم این عدد